این تصویر 8 شهید یک خانواده است از داوطلبای جمعیت هلال احمر، از کودک 2 ساله تا کودک 20 روزه تا والدینشون. اینا خانواده‌ای بودن که داوطلب جمعیت هلال احمر جمهوری اسلامی بودن. کجای دنیا مثلا میتونه بگه یک بچه 20 روزه نظامی هست یا یک بچه 2 ساله نظامی هست یا این تصاویر را؟ اما وقتی که همکارای ما رفتن خونه تنها بازمانده این شهدا، مادرشون فقط بازمانده بله. و وقتی من تلفنی باشون صحبت میکردم یک ذره غم و ناراحتی تو وجودش ندیدم و میگفت ما الان موقع عزاداری نیست، موقع غم نیست، ما باید محکم باشیم، ما باید قوی باشیم. من اینا رو فدای نظام کردم. آدم یاد صحنه‌های عاشورا میفته، آدم یاد صحنه‌هایی میفته که حضرت زینب سلام الله علیها به ما یاد داد چجور قوی باشیم، چجور محکم باشیم. شوخی نیست از یک خانواده 8 نفر تو یک لحظه شهید بشه. این در همین ساختمان مسکونی تو مجیدیه تهران اتفاق افتاد. این یک نمونه از جنایت جنگی رژیم صهیونی و آمریکایی است. ولی میخوام بگم تا وقتی که ما از این جنس داریم حتما نصرت و ظفر خداوند متعال مشمولمون میشه. این وعده الهی است. بله.